چرا سانسوریا پاجوش میده اما پاجوشش از یه حدی بزرگتر دیگه نمیشه، دیگه رشد پاجوش متوقف میشه؟ علتش چیه؟ 5 تا علت اصلی داره. توی این ویدیو هم علتاشو بهتون میگم، هم راه حل بهتون میدم. ممکنه باور نکنین اما پاجوش دادن سانسوریا خیلی راحت تر از بزرگ کردن اون پاجوشه، چون خیلی وقتا دیدم مثلا گیاه توی شرایطی بوده که اونقدرم ایدئال نبوده اما پاجوش داده. وقتی که پاجوش داده مثلا اون پاجوش یه 10 سانتی هم تو اون شرایط رشد کرده و دیگه کلا رشدش متوقف شده. برای همینه که میگم بزرگ کردن پاجوش خیلی سخت‌تر از پاجوش گرفتنه. اگر شما هم سانسوریا یا زاموفیلیا دارین که بدون یه پاجوش داده اما مثلا 4 ماه 5 ماه که همون قدری مونده اون پاجوش، این طبیعی نیست، بدون اینکه یه مشکلی وجود داره و یه علتی داره که این اتفاق افتاده و اصلا اون پاجوش رشد نمیکنه. حالا بریم تو ادامه ویدیو، من این موارد رو بهتون توضیح بدم و بهتون راه حل بدم. اولین موردی که باعث توقف رشد پاجوش سانسوریا میشه کمبود نوره. نور یکی از فاکتورهای مهم توی رشد سانسوریاست و الان ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که همه میگن سانسوریا گیاهیه که مقاوم به کمبود نوره. درسته، این گیاه مقاوم به کمبود نوره و تو نور کم هم این گیاه زنده میمونه، اما فقط زنده میمونه. اگر میخواین این گیاه رشد خوبی کنه، پاجوشش خیلی قشنگ باشه، اصلا پاجوش بهتون بده، باید یه نور با کیفیت بهش بدید. خیلی وقتا هست که خودم دیدم به واسطه داشتن خاک و کوددهی و گلدون مناسب گیاه پاجوش هم داده، پاجوشش یه کمی بزرگ شده اما چون نور کافی نداشته دیگه از یه حدی بزرگتر دیگه نشده. حالا اصلا از این بحث هم بگذریم. اگر گیاه پاجوش بده و پاجوشش هم رشد کنه، اگر کمبود نور داشته باشه، اون پاجوشی که بهتون میده قشنگ خیلی قوی نیستش، خیلی لاغره، خیلی نازکه، خیلی ضعیفه و این دقیقاً نشونه کمبود نوره. اینجا براتون میارم میتونید مقایسه کنید گیاهی که نور خوب نداشته و پاجوش زده و گیاهی که نورش عالی بود و پاجوش زده و اینقدر رشد خوبی داشته. تازه اگر سانسوریا ابلق داشته باشین و نور خوب بهش نرسه، گیاه پاجوش که بهتون میده پاجوش سبز رنگه. حالا راه حل چیه؟ راه حل اینه که گیاهو بذارین پشت پنجره، یه جایی که نور با کیفیت اما فیلتر شده دریافت کنه. میتونین با یه پرده نازک اون نور رو فیلتر کنین. اگرم پنجره جنوبیه میتونین 1 متر از پنجره فاصلش بدین. دومین مورد تنشه. این گیاه که اصلا به ظاهرش هم نمیخوره، واقعا به تنش حساسه. اگر هوای خونتون سرد بشه، گرم بشه، یه تنش دمای شدیدی و این گیاه تجربه کنه، متاسفانه هم برگاش لوله میشه، همین که رشد پاجوشش متوقف میشه. پس این گیاه به تنش‌های دمایی خیلی حساسه، مخصوصا الان که حالا فصل گرما شده. اگر سانسوریا دارین حتما از باد کولر فاصلش بدین، چون واقعا باد کولر برای همه گیاهاتون از جمله سانسوریا سمه. یه نکته دیگه هم هست اینه که وقتی گیاهتون پاجوش داد تا وقتی که اون پاجوشش بزرگ نشده نباید خاک و گلدون گیاه رو عوض کنید، چون به اون پاجوش یه تنش وارد میشه، به گیاه تنش وارد میشه و احتمال اینکه پاجوش گیاه درگیر توقف رشد بشه خیلی زیاد میشه. سومین علتی که باعث توقف رشد سانسوریا میشه خاکه. این نکته رو باید یکمی با دقت‌تر گوش بدین، چون یک کمی شاید از نظرتون پیچیده شده باشه. اگر خاک برگ برای سانسوریا استفاده کنین، احتمال اینکه گیاه پاجوش بده اما پاجوشش از یه حدی بزرگتر نشه خیلی وجود داره. حالا چرا این اتفاق ممکنه بیفته؟ ببینین وقتی که از خاک برگ برای گیاهاتون استفاده میکنیم، از جمله سانسوریا، داخل خاک برگ چیه؟ اجزای نپوسیده، مثل همون خود برگ، مثل پوست بادوم، مثل پوست برنج و از این چیزا. این اجزا تمامشون نپوسیده است. وقتی که از این خاک برای گیاه استفاده میکنیم، گیاهو داخلش میکاریم، مثلا یه 3-4 ماهی حالش خوبه، هیچ مشکلی نداره، گیاه رشد میکنه، پاجوش میده، برگ میده و واقعا هیچ مشکلی پیش نمیاد. همه گلخونا اینو استفاده میکنن. اما مشکل از کجا میاد؟ اینکه این خاک برگی که داخل گلدون هست بعد از 3-4 ماه که حالا گیاه داخلش کاشته شده، ماهی
آب میدیم این اجزای نپوسیده شروع میکنن به پوسیدن. هی بافتشون فشرده تر میشه، فشرده تر میشه، فشرده تر میشه تا اونجایی که مثلا یه گیاه انقدری که مثلا گلدونش انقدره ممکنه نصف گلدون، انتهای گلدون کلا خیس بمونه. همین باعث میشه که ریشه گیاهتون هم آسیب ببینه. حالا این چیزایی که گفتم چه ربطی به پاجوش سانسوریا داره؟ ببینین وقتی شما سانسوریا رو داخل خاک برگ میکارین، بهتون گفتم 3-4 ماه هیچ مشکلی براش پیش نمیاد و گیاهتون پاجوش میزنه. بعد از مثلا 1 ماه که گیاه پاجوش زد، کمی رشد کرد، میبینین که دیگه رشد نمیکنه. علتش هم اینه که اون اجزای نپوسیده کم کم دارن پوسیده میشن. در کنار اون پوسیده شدن خب باعث میشه خاک گیاه خیس بمونه دیگه. پس ریشه گیاهتون هم داره میپوسه و خب چون آب بهش میرسه این خیس موندن هم باعث میشه که ریشه بپوسه، هم باعث میشه ریزوم بپوسه. در نهایت گیاهتون رشد نمیکنه و پاجوش متاسفانه درگیر توقف رشد میشه. یه نکته رو بگم، واقعا خیلی تلاش کردم که این نکته رو واقعا خوب بهتون برسونم که متوجه بشین که خاک برگ چرا برای گیاهاتون خوب نیست. چون من هر موقع در مورد خاک برگ صحبت میکنم هم میگن که گلخونه‌ها که نتیجه گرفتن، گیاه تا اون حد رسیده، چرا ما نتیجه نمیگیریم. اینو بهتون گفتم که بدونین و خاک برگ استفاده نکنین یا هر 3 ماه 1 بار بعد خاک گیاهتون رو عوض کنین. و مورد بعدی در مورد خاک اینه که ممکنه خاکی که برای گیاهتون استفاده کردین واقعا با کیفیت بوده، اما یه 3 سالی هست که گیاه داخلش کاشته شده، خاکش رو عوض نکردین. خب این یعنی این که خاک اون مواد مغذیش رو کاملا از دست داده، خاک فقیر شده. بعد شما کودایی که به گیاه میدینن اون خاک نمیتونه برای گیاه قابل جذب کنه و خب وقتی که مواد مغذی به گیاه نرسه رشد پاجوش هم متوقف میشه. پس اگر خیلی وقته که خاک گیاه عوض نکردین، بهتره با خاک خوب و استریل خاک گیاهتون رو عوض کنین. و مورد 4 کوددهیه. در واقع سانسوریا وقتی بهتون پاجوش میده یعنی یه بچه داره. پس گیاه احتیاج داره که ما حتما تو این شرایط براش کوددهی انجام بدیم، مواد مغذی بهش برسونیم. اگر مواد مغذی بهش نرسه خب قطعا جونی نداره که بتونه اون پاجوش رو بزرگ کنه. پس حتما وقتی گیاه پاجوش زد، اگر تا قبلش هم کوددهی انجام نمیدادیم، به محض اینکه پاجوش رو دیدیم شروع کنیم به کوددهی، اما زیاد از حدم کوددهی انجام ندین. میتونین کود فسفر بدین، کود پتاسیم بدین، حتما کود جلبک بدین. خیلی کمک میکنه توی رشد گیاها، مخصوصا رشد پاجوش ها، چون داخلش هورمون رشد داره، کمک میکنه که اون پاجوش سریعتر بیاد بالا. و این 3 کودو حتما باید داشته باشین. به جز این 3 اگر خیلی وقته که هیومینیک اسید ندادین، میتونین 1 دورم هیومینیک اسید برای گیاهتون آبیاری کنین. بهتره که اول هیومینیک اسید بدین و بعدش این کودایی که بهتون گفتم. و 5مین مورد و آخرین مورد اینه که اصلا ریزوم و ریشه گیاهتون آسیب دیده باشه. حالا چجوری؟ ممکنه آبیاریتون دیر شده باشه یا خیلی زود شده باشه. این آبیاری دیر و زود اگر 1-2 بار اتفاق بیفته مشکلی پیش نمیاد، اما اگر همیشه آبیاریتون خیلی دیر باشه، خب ریشه ها خشک میشه، بعد شما بهش آب بدین اون ریشه ها میپوسه و کلا گیاه ریشش آسیب میبینه. پس آبیاری زیاد، آبیاری کم باعث این مشکل میشه. یا اینکه مثلا شما آبیاری رو سپرده باشین دست یکی دیگه، مثلا رفته باشین مسافرت، اون یا به گیاهتون خشکی بده یا مثلا کم آبی بده، بازم این اتفاق بیفته، ریشه آسیب ببینه، نتونه پاجوش خودش رو بزرگ کنه. یا اینکه مثلا الان که هوا گرمه، گیاها احتیاج دارن ما آبیاری بیشتری براشون انجام بدیم. ممکنه دارین مثل روال زمستون آبیاری انجام میدین، همین باعث میشه که باز ریشه ها خشکی بکشن و گیاه نتونه پاجوش خودش رو بزرگ کنه. اینم از تمام علتایی که باعث میشه وقتی گیاهتون بهتون پاجوش بده، اون پاجوش رو نتونه بزرگ کنه. حالا بهم بگین که تا لحظه این اتفاق براتون افتاده؟ اگر افتاده علتش چی بوده؟ خودتون متوجه شدین یا نه؟ که این ویدیو براتون مفید باشه ازش استفاده کنید. و من همیشه داخل کانالم از شرایط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین، پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی، فعلا خداحافظ.